اوضاع خیلی وخیم شده است. ایتریوم در حالت نابودی است. شاید قیمت‌های خیلی پایین‌تر رو ببینیم. در این ویدیو می‌خوایم برای شما بگیم که ایتریوم آیا بخریم یا آیا نخریم. چی وقت موقع خوب سرمایه‌گذاری است و چی وقت موقع خوب خرید است. اگر ایتریوم داری، آلت کوین داری، بیت کوین داری، هر نوع اسید داری، این ویدیو مقصود تو است که داخل این ویدیو برای تو قرار است بگویم که کجا سیو سود بکنی و کجا ایتریوم خود بفروشی. حالا اگر یک وقت ما با ضرر هم میفروشیم مشکل وجود نداره. خیلی از پول خود میتونیم حفظ بکنیم. اما قسمی که میبینین منطقه تقاضا برای ایتریوم روز به روز شکست خورده است و قیمت‌های پایین و پایینتر را ما داخل هر واحد ایتریوم دیده رایستیم. تا چی وقتی ادامه خواهد داشت؟ آیا پس دوباره ما پول بک خواهیم زد؟ میتونیم که قیمت‌های بالاتر از 4000 و 4500 و 5000 دلار آمریکایی را ببینیم با ایتریوم یا اصلا دیگه امکان نداره؟ چی شد و بیت کوین که همیشه وقت مردم میگفتن که قیمت 200000 را میبینن، 500000 را میبینن، 1 میلیونی را میبینن و فعلا قیمتش 83000 دلار آمریکایی است. بیت کوین تا فعلا افت 36% داره. و اگر شما چارت هم ببینین شروع یک روند نزولی است. حالا واقعا این روند نزولی است یا که ما را فقط میخواین که بترسونن یا بزرگای بازاری کارا میخواین انجام بدن تا اینکه ما فکر بکنیم بازار نزولی است و سود بیشتر اونا بگیرن. در این ویدیو میبینیم که صندوق‌های سرمایه‌گذاری چه کارا را انجام داده، چرا فروختار هستند و چرا خریدار هستند. نقشه لیکویدیشن هم میبینیم که اگر بازار بالا بره تا کدام قیمت‌ها امکان داره که بازار بالا بره و چقدر میلیون دلار لیکوید خواهد شد. امروز تاریخ 22 نوامبر است که هر واحد بیت کوین 83000 دلار آمریکایی معامله میشه، هر واحد ایتریوم 2700 دلار آمریکایی معامله میشه و ایکس آر پی که 90 دلار آمریکایی است و بی ان بی ام که 817 دلار آمریکایی معامله میشه. ترس و طمع فعلا به درجه 10 رسیده، یعنی همگی ترسیده، همگی پنیک شده و امروز جای است که ما بیایم باید ما فعالیت بکنیم و برای شما بگویم که چیکار انجام باید بدین از نظر تجربه که ما دارم و ما میفهمم که مثلا بازار در چند روز پیش روی کدام طرف خواهد رفت. البته نمیفهمم حدس بزنم میشه که بازار به کدام سمت روان خواهد شد. خیلی در این بازار نزولی خیلی پول خوب برای خود میسازن اگر واقعا درست عمل بکنن و بسیارم پول خود از دست میدن به خاطر که اشتباه عمل میکنن. اولتر از همه اینا همیشه وقت گفتیم بازم میگم روند نزولی برای ما فرصت سرمایه گذاری میده که ما سرمایه گذاری بکنیم تا اینکه پول بیشتر برای خود پیدا بکنیم در داخل سرمایه، چون هدف هر کسی که اینجا میایه پول است، نه اینکه در عاشق چشم و کله و سر و ابروی ارزهای دیجیتال یا باشه. هر کسی میخواد پول بیشتر برای خود بسازه و این براتون میگم که فعلا بهترین وقت به خاطر سرمایه گذاری رسیده و در چند روز پیش روی ما شاید قیمت های بلندتر رو ببینیم. البته اول شاید بتونیم قیمت های پایینتر رو ببینیم، بعدش بریم بلندتر رو ببینیم. لیکویدیشن مپ برای ما چی میگه که بازار پایین وقت آمد. چرا پایین آمد؟ به خاطر که اینجا ما صدها میلیون دلار لیکویدیشن داشتیم. رنگای زرد که میبینین نشان دهنده لیکویدیشن بزرگ است. مثلا اینجا مارکت لیکوید شد 50 100 میلیون دلار، اینجا 200 میلیون دلار، 2 میلیارد دلار. مثلا این تنها مثلا از بیت کوین نشون میده که اینقدر پوزیشنال لیکوید شده. مناطق زرد که میبینی و مناطق نسبتا سبز اگر میبینی به این مناسبت که اونجا اونقدر حجم معاملاتی زیاد وجود نداره که لیکوید شوه. و اینجا اگر رنگ مثلا من بیایم زیادتر بسازم ببینین زردی زیاد میشه، ولی اگر رنگ کمتر بسازم شما فقط جایی رو میبینین که واقعا زیادترین لیکویدیشن وجود داره. اینجا قیمت ببینین که از اینجا پایین اومد. چرا؟ به خاطر که اینجا صدها میلیون دلار، میلیاردها دلار لیکویدیشن خواهد بود. بزرگای بازار میخواین که قیمت پایین ببرن تا اینکه نفع بیشتر رو بگیرن از بازار بیت کوین و ایتریوم ارزانتر بخرن که بعداً قیمت رو برای همین سودا بکنن. ولی زمانی که اینجا پایین اومد خیلی از تریدرها در این مناطق شورت گرفته بودن و در این مناطق قیمت‌های 140000 قیمت‌های است که پوزیشنال لیکوید میشه. کسایی که اینجا مثلا شورت گرفته لیکویدیشن در قیمت 130000 133000 میباشه که اینجا مثلا در قیمت 140000 فعلا ما داریم لیکویدیشن 149 میلیون، 111 میلیون، 113 169. اگر تمام زیر حساب کنیم بالاتر از نیم میلیارد دلار ما در قیمت 133000 لیکویدیشن داریم و در قیمت‌های مثلا 126000 103 میلیون دلار لیکویدیشن 65 96 97 57 34 این قدری. ولی نزدیکترین منطقه‌ای که ما لیکویدیشن حجم بالا داریم اینجاست 117000 117000 تقریبا 114 میلیون دلار ما لیکویدیشن 134 180 میلیون 95 میلیون 21 میلیون هم قسمی پایین آمده. یعنی که امکان خیلی زیاد میاد که مارکت پس دوباره بیاید و این مناطقی که لیکویدیشن وجود داره که 117000 میشه اینجا رو بیارن مکمل جذب بکنن، جمع بکنن لیکویدیشن، بعدش مارکت معلوم بکنه که اگر اینجا کسایی که لانگ گرفته به این شکل لیکویدیشن دیگه در پایینی وجود خواهد داشت میتونه قیمت پس پایین بیاد و لیکویدیشن خود جمع بکنه. و اگر نه که دیدیم که لیکویدیشن در پایین وجود نداره و هیچ پوزیشن لانگ وجود نداره یا هیچ پوزیشن وجود نداره که اکسپایر شوه یا که لیکوید شوه، میتونه قیمت به طرف 40000 یا 30000 دلار آمریکایی بره و برای آخرین بار شاید باشه یا برای بار دوم یا شاید فرصت دیگه پیدا شوه. به این شکل امکان داره. حرفایم از این ویدیویی است که فعلا براتون بگم که روان میتونه که سودی شوه و یا حتی فقط یک پول بک بزنه، اصلا نتونه که خیلی سودی شوه
اول یک پول بک برای بازار بزنید. ببین پول بک شما 30-40-50% میتونین که فایده خود از بازار بگیرین. 30-40-50% خیلی زیاد است. شما یک بانک اگر پولای خود اونجا میگذارین برای شما سال خیلی هم بانک خوب باشه 3% یا 2% یا 5% برای شما سالانه پول بده. و فکر نکنم 5% برای شما با آسانی بده تا یک پول زیاد نداشته باشین. ولی 30-40% در ظرف 3-4 ماه پیش روی 2 ماه پیش روی میتونه که یک پیسه خوب برای همگی باشه. پیش از کریسمس مثلا یا در ماه اول سال 2026 میتونه که قیمت ها پس دوباره بالا بره و همگی فایده های خود بگیرن. و منتظر باشین که لیکویدیشن ها مکمل جمع خواهد شد و صدها میلیون دلاری که اینجا در هوا وجود داره تمام از این جمع میشه. ETF را اگر ببینیم بلک راک از 3 نوامبر که بیت کوین سودا کرده که آخرین بارش 18 نوامبر بود که 523 میلیون دلار سودا کرده، 20 نوامبر 355 و 21 نوامبر 122 میلیون دلار سودا کرد. یعنی خیلی عجیب سودا کرد. در مجموع توتال اگر ببینیم 903 میلیون دلار سودا کردن که نزدیک به 1 میلیارد دلار تقریبا میشه. ولی به این واقعیتش ببینیم واقعیت ماجرا چی است که از سال 2024 و 23 که اینا شروع کردن 24 اول جنوری 24 که اینا خرید زدن اینجا پیکش بوده که یعنی بلک راک 38 یا بلک راک نه هر کدوم دیگهش 38.990 بیت کوین 38000 دانه بیت کوین داشته ولی 38000 دانه بیت کوین رفته به 35000 دانه بیت کوین تبدیل شد که اینجا فروشی بوده یعنی فروختن و بعدش دوباره خرید زدن که از ETH قبلی که 39-40000 دانه بیت کوین داشتن و فعلا دارن 60000 دانه بیت کوین دارن تقریبا دو برابر ساختن. حالا هم که فروخته رسیدن ولی فعلا در 57000 رسیده شاید 40000 دانه بیت کوین برسه ولی پس دوباره اینا خرید میزنن و قیمت های بلندتر میرن پس دوباره میفروشن و یا این که هر قسم که هستن. و اینا مجموعه ETF ها هست که اینا نگاه کردن. ببینید گری اسکیل هست، ویزدم تری هست، ایارکاس توتال از گری اسکیل از بیدوایس هست، ونیک هست، فیدلیتی هست، بلک راک هست، فرانکلین هست که زیادترینش از بلک راک سیاه هست. توتال مکملش این نشون میده که روند خرید بیت کوین سعودی بوده. اگر چه ما در دل روند سعودی ما روند نزولی می داشته باشیم نیست که همواره اینا هر روز برن بخرن، بعضی اوقات هم میفروشن، مشکل وجود نداره. و از این خاطر میتونیم ما شما خوشبین به باشیم که میتونیم بخریم و نگاه بکنیم تا قیمتای دیگر ببینیم مثل روند پیش میاد. اگر روند بالا رفت اینا میخرن، پایین اومد پس دوباره میفروشن. ولی قیمتایی که ما بیت کوین بریم بخریم و برای ما قیمتای خوب است، یکی از اون قیمتا میتونه قیمتای چند باشه. قیمتی که اینجا هست قیمت 73000 74000 75000 میتونه بوده باشه و یکی هم قیمتایی که فعلی وجود داره. اگر اینی منطقه‌ای که برای شما از قیمت 74300 با پایین شکستانه شه مثلا بیا 70000 شوه، خیلی زیاد امکان میره که بازار بره مثل از اینجا ببینین به این شکل. اگر بیای اینجا رو بشکنانه به این مناسکینی منطقه تقاضای قبلی خوده این کف هم مشکنه رو با پایین و پس دوباره پول بک بزنه. ولی پول بک اگر بزنه میتونه قیمتای 16000 17000 اینی مناطق ببینه و بعد از اینجا شروع بکنه با پایین رفتن که قیمت چند نمیبینه، قیمت 50000 دلار آمریکایی را باز ببینه او زمان اگر به این شکل بره. ولی امکان داره که مثلا بیای بازار اینجا پایین اینجا را نشکنه کم بلندتر مثلا اینجا پول بک خود تمام بکنه و قیمت بالاتر را بزنه یعنی 30000 33000 که این لیکویدیشن هایی که 40000 بود اینا رو تمام بکنه و بعد از اینجا شروع بکنه مثلا آستاستا پایین آمدن قیمت های پایین تر ببینه. حالا نفهم که کجا رو میبینه ولی مثلا امکان میتیم که 80000 89000 90000 را پس ببینه و از اینجا پس بالا بره، یا اینکه روند نزولی شروع شه و قیمت های پایین و پایین تر مثلا 50000 و قیمت های مثلا 50000 پایین تر هم بریم ما و شما ببینیم میشه امکان داره. ولی فعلا به نظر من پول بک میزنیم، قیمت میتونه که پس دوباره سعودی شه و قیمت های بالای 1 لک دلار آمریکایی 15000 10000 8000 7000 بریم پس ببینیم. یعنی مثلا اگه از این مناطق ما برای خود اگر رسم بکنیم تو 7000 10000 42% فایده میمونه که فایده خیلی هم خوب است. ایتریوم اگر ببینین بازار سیمی است که اینجا ما گپ معاملاتی داشتیم. این منطقه رو ببینین گپ معاملاتی بود که بازار پرش ساخته. امکان زیاد میره که از اینجا بازار شروع بکنه پول بک زدن و شروع بکنه قیمت های بالا رفتن که اگر بیت کوین بتونه 40% بالا بره میتونه اینجا تقریبا 60-70% بالا بره. حالا مثلا اگه بیت کوین بتونه به اون اندازه بالا بره ایتریوم هم میتونه که تا اینجا 80% مثلا تا نزدیک به ETH خود. حالا اگه ETH بزنه 5000 میتونه که 90% دیگر رشد بکنه. یعنی که اگر شما $100 بخرین میتونین که
$190 پس دوباره بفروشنش اگر ای که بره. ولی اگر ما باشم فرض بکنیم یک $5000 آمریکایی دارم، ریسک من خیلی بلند میبرم، یا مثلا من $1000 آمریکایی دارم، ریسک خود بلند میبرم، $500 به این قیمت فعلی که اینجا هستم میخرم، چون من نمیدونم که واقعا از اینجا دیگه هم پایینتر میره یا این که از اینجا بالا میره. اگر بازار رفت بالا که ایتیج زد 500 من میشه مثلا تقریبا $1000 آمریکایی، اوکی 500 دیگه هم برای خود نگاه میکنم. اگر دیدم که قیمت پایین رفت، مثلا آمد به قیمت 1700 1800، یک دفعه بازار نزولی شد و فرض بکنید از اینجا مثلا چند درصد دیگه میتونه پایین 30-40% دیگه پایین اومد، 500 دیگه هم اینجا میخرم. هر زمانی که قیمت بتونه از جای دومی که مثلا من اینجا خریدم 1700 1800 پس بتونه بالا بره به این اندازه که در قیمت قبلی خریده بودم. ببینین اینجا مثلا یک قیمت خریدیم، یک قیمت مثلا اینجا 1700 و هر زمان قیمت پس دوباره به منطقه خرید قبلی ما که مثلا 2700 برسه، ما از این پوزیشن خود فایده گرفتیم، از این پوزیشن هم سر به سر هستیم. و از این پوزیشن مثلا 30-40% فایده گرفتیم، از این سر به سر و قیمت بخواد پس ایتیج بزنم از او پوزیشن خود فایده هستم. از پوزیشن اول خود که اینجا خریدیم میتونم چند درصد 86% بگیرم، از پوزیشن دوم میخواد میتونم چند درصد بگیرم 203% فایده بگیرم. 203% اگه فایده بگیریم 200% اگه فایده بگیریم $500 که اینجا خریدیم قیمت 1600 یا 1700 خریدیم 200% فایده میکنه، یعنی 100% اگه بالاش بندازیم میشه 1000، از 100% دیگه هم بالاش بندازیم میشه $2000 آمریکایی که ما فایده میکنیم میشه و از $1000 میتونیم یکنیم $2000 دیگه فایده از داخلش بگیریم و بازار بریم پس دوباره به قیمت ها بفروشیم میشه که فایده خود بگیریم. این قسم میشه که سرمایه گذاری ما بکنیم که به نفع ما باشه، یعنی دو تقسیم بکنیم پول، یک تقسیم اینجا، یک تقسیم هم قیمت پایینتر، هر قیمتی که مثلا شما فکر میکنین که بازار خوب است میتونین که به اون قیمت برین اتریوم بخرین و به اون شکل آلت کوین ها را هر زمانی که اتریوم رشد میکنه بالای آلت کوین ها سرمایه گذاری بکنین. زمانی که اتریوم نزولی است لطفا بالای آلت کوین ها نرین که فایده خاص نداره. و این براتون بگم که بازار نزولی است که برای ما فرصت خرید میده و تا اینکه ما بتونیم قیمت های بلندتر بفروشیم و فایده بیشتر بکنیم، ولی بازار سعودی برای ما فرصت هرگز نمیده که قسم کار را ما انجام بدیم. اوکی، پس متوجه خیلی زیاد باید باشیم، تصمیم درست در وقت درستش باید بگیریم. بسیارا میخوان که پول رایگان بگیرن از صرافی، پولایی بگیرن که بتونن از او استفاده بکنن برای تریدای خود. میتونن از لینک ما استفاده کنن، لینکش در دیسکریپشن هست و ساین اپ وقتی بزنین شما به این صفحه میرین، با ایمیل تون میتونین که وارد شوین و این لینک اختصاصی ما هست که برای شما میته اول ویلکام بونوس $30,000 آمریکایی میته. در ویدیو قبلی برای شما، در این ویدیو برای شما میگم اگر شما $100 دپوزیت بکنین $500 هم حجم معاملهتون شبه برای شما $30 اولیت برای ترید میته که این $30 هم میتونین برین فیوچرز بازی بکنین، اگر باختن هم مشکل نداره. اگر این که شما پیسه را $30 مثلا فرض بکنین $60 ساختین، $30 که فایده گرفتین نمیتونین که ویدرا بکنین. و اگر این که حجم معاملاتی فیوچرز شما زیاد است میتونه که $1 میلیون شبه برای شما $500 رایگان برای شما میته که حداقل کاور بکنه امو کمیشنایی که شما برای خود تا حالا برای بازار دادین. و یا اگر میخواین که مثلا از این بونوس ها بگیم ویلکام بونوس دیگه است که شما اگر مثلا لینک بکنین که ایمیلتون و جمع نمبر تلفنتون که فعلا نمبر تلفن افغانستان قبول نمیکنه، ما با تیمشون صحبت کردیم که نمبر افغانستان قبول بکنن. کسایی که در اروپا و یا هستن میتونین که برین اینجا ثبت نام بکنین، مثلا در آلمان هستین یا در هلند هستین، در هر جای دیگه هستین میتونین که برین. هلند نیست، شما اگر مثلا در آلمان هستین، فرانسه هستین، شما میتونین که نمبرتون اینجا وارد بکنین و بعدش ثبت نامتون خلاص بکنین، لینک بکنین، برای شما $400 آمریکایی میته. $400 ضرب 50 میتونین که شما پوزیشن بگیرین، یعنی که 4 ضرب 50 بکنین که چند هزار دلار میشه، با این پوزیشن میگیرین. اگر شما فایده بکنین پوزیشن های دراپ هست، اگر شما با این فایده بکنین پروفیت از این میتونین که از صرافی بکشین، یعنی 400 اگر شما بتونین که $400 دیگه فایده بگیرین میتونین که 400 دیگه را از صرافی خارج بتونین، یا اینکه با $400 بتونین که اسپات ترید بکنین. اینا رو اگر در سوشال میدیا فالو بکنین $15 دیگه برای شما میده. اگر شما دپوزیت بکنین $100 آمریکایی و نگاهش بکنین برای یک روز و فیوچرز تریدینگ شروع بکنین و $1,000 شما فقط داشته باشین، ولیوم تریدینگ داشته باشین، برای شما $3,000 آمریکایی برای شما صرافی میده و با پوزیشن از این میتونین که برین فیوچرز ترید بکنین و پوزیشن از این میتونین که هر فایده که بگیرین میتونین که ویدرا بکنین، یعنی 3000 گرفتین این کار انجام میدین، $100 اینجا بندازین، $100 تون $100 میمونه و اینجا هم $1,000 داخل فیوچرز ترید میکنین و بعدش $3,000 آمریکایی برای شما میده. با این $3,000 اگر فایده گرفتین 3000 دیگه، این 3000 دیگه میتونین برین اسپات اتریوم بخرین، بیت کوین بخرین، هر کار دیگه صرافی روان میکنین، خرج و مصرف روزانه تون بکنین و اگه میتونین بازم با 3000 دیگه ترید بکنین داخل صرافی که دیگه هم پیسه زیادتر برای خود بسازین. یعنی که از این بونس فرصت خیلی خوب است که شما استفاده بکنین برای خود پول اولیه ترید از پول بسیار ناچیز جور بکنین که به نظر من امکان پذیر است. بعد دپوزیت بکنین $100 آمریکایی را و برای 3 روز غرضش نگیرین اون $100 که روان کردین، شما
با بازم برای شما $100 دیگه میده که 20 لورج میتونین گرفته و این پوزیشن آی دراپ است، میتونین که از این استفاده بکنین. و اگر شما هر قدر فیوچرز زیادتر کار بکنین، مثلا حجم شما به $1,000,000 آمریکایی برسه و زمانی که $1,000,000 آمریکایی حجمتون برسه، برای شما تا اون زمان $150 فعال میشه. از اون پیشتر نیم میلیون برای شما $75 فعال میشه، $15 $5. یعنی در مجموع از 1,000 $10,000 شروع بکنین تا 1,000,000 برای شما بالاتر از 200 250 نزدیک به $300 آمریکایی برای شما بونس میده که با این بونس شما میتونید بازم فیوچرز بازی بکنید یا از کمیشنتون کم بشه، یعنی که ترید باز میکنین کمیشن میخوره صرافی از یا کم شوه. و این قسمی میتونین که یک چانس خوب برای خود بسازین. لینک از صرافی در دیسکریپشن است، برین ثبت نام بکنین و از این مزایا استفاده بکنین. و نمبر افغانستان ان شاء الله تا چند روز پیش رو یا تا چند ساعت پیش رو ان شاء الله میاد که شما میتونین از این استفاده بکنین و با نمبر تلفن افغانستانتون. و بازم حرفایی که براتون هست که بیت کوین، ایتریوم یا هر ارزی که میخرین لطفا منتظر باشین تا اینکه نمیفهم بازار از جایش بده یا اینکه خریداتون قسم بکنین که تمام پولایتون وارد یک پوزیشن نسازین. مثلا بیت کوین درست است که بالا خاطر رفت، لازم نیست که تمام پولای خود یک باره وارد ایتریوم بسازین، وارد بیت کوین بسازین. تمام پولایتون، یعنی پولایتون 3 تقسیم 2 تقسیم 4 تقسیم بکنین که ریسکتون کمتر شود. در قیمت‌های مختلف خرید بکنین. بازار خیلی پایین آمده، میتونه که برای شما فایده خیلی خوب برام بده. در پول بک اپ از دوباره فروش بکنین 10%، 15%، 20% شما میتونید از این فایده بگیرین. و این میتونه به نظر من خیلی چانس خوب برای کسایی باشه که نو شروع کردن، از بازار خیلی زیاد نمیدونن و میخواین یک سرمایه‌گذاری بلند مدت داشته باشن. به نظر من خیلی جذاب است و پیشنهاد میکنم که اول برین معلومات پیدا بکنین، خودتون یاد بگیرین که چه قسمی کارا بکنین. اگر نمیفهمین پلیلیست 0 تا 100 ما برای شما ساخته، میتونین اونجا برین یاد بگیرین که کریپتو تریدینگ یا چی است، چه قسم ساخته میشه، چه قسم میتونین شما از استفاده بکنین. در بخش صرافی ها مشکل داشته باشین، برین در بخش صرافی ها پلیلیست دارین ببینین. اگر شما در بخش تحلیل تکنیکال مشکل دارین و نمیفهمین با این بونسایی که صرافی ها برای شما میده چه قسم استفاده بکنین، برین داخل پلیلیست پرایس اکشن ما یک ویدیو از با دیدن یک ویدیو شما میتونین که تمام تحلیل تکنیکال یاد بگیرین و از استفاده بکنین. پس چانس کم است و این بونسایی که داخل صرافی میبینین برای مدت محدود خواهد بود، یعنی که برای همیشه نخواهد بود. به این معنی است که باید از چانس تان استفاده بکنین تا اینکه بتونین یک پیسه خوب برای خود بسازین. هر پیشنهاد و هر کامنت که دارین در کامنت ها، در سکشن کامنت به ما بنویسین که ما بفهمیم که شما چی میخواین تا در ویدیوهای بعدی متوجه باشیم و بخوایم قسمت برای شما تولید محتوا بکنیم که قسمی که شما دوست دارین. اگر خواسته باشین در مورد صرافی زیادتر بگم، زیادتر هم براتون میگم که چه قسم ترید بکنین، چه قسم پول اضافه بکنین، چه قسم پول خارج بکنین و هر چیزی که خواسته باشین، هر جایی که مشکل دارین و برای شما خواهد گفتم. و اینکه داخل ایران بدون وی پی ان برای شما کار میته صرافی اصلا نیاز به وی پی ان یا ندارین که اگر خواسته بودین میتونم ویدیوهای مختلف در مورد از این بسازم. حتما در کامنت برای ما بنویسین. شب و روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزا.